شد خطاب از خدا رو به پیغمبر. تو دعاها بخون ذکر یا حیدر یا علی میخونم اسم اعظم این ذکر، اینو میدونم ذکر خاتم این ذکر، خلائق شادن شور عالم این ذکر، دم جون دادن آخرین دم این ذکر، صدای بارون نوای مجنون دمی که با اون پر میگیرم این ذکر. با این ذکر تو سر شور افتاده، با این ذکر دل زهرا شاده، با این ذکر تو سر شور افتاده، با این ذکر دل زهرا شاده. خدا رو 1100 بار شکر به ما حیدر داده.